چی شده؟ نه چرا؟ مامان عصبانیه. نه خیلی هم خوبه. راست میگم بابا، وگرنه موقع صابونه درست کردن 1000 تا حرف میزد. بپرس. مامان چی؟ دیدی گفت چیه؟ وگرنه میگفت بله. بگو چی شده؟ مامان شما عصبانی؟ 100% عصبانیه. زود باش، غذاتو تموم کن. چی کار میکنی؟ یه رسه گوش کن. من هیچ جاسوسی ندارم. پریروز که آقا نصیر رو رسوندم گفت واحدش 400. بعدش هم نگهبان اومد گفت یکی اومده بود دم در خونتون. پلاک خونه رو پرسیده و منم خودم آوردمش دم در. بلم کن. من از این ناراحت بودم که برای چی بهم نگفتی همین. بعدن حرف میزنیم. نگو که میخوای پیش اون کار کنی. لطفا. من نگاه اونو دیدم محوش. قبل از اونم دنیا رو دیدم. نگاه مرد اولین معرفیشه. از اون میشه فهمید نیتش و شخصیتش چی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.